سال 1571 میلادی، زمانی که هنر نوزایی رو به خاموشی میرفت، هنرمندی متولد شد که جریان هنری اروپا را به سمت جدیدی هدایت کرد. میکلانجلو مریسی، معروف به کاراواجیو، که به روایت برخی بزرگترین هنرمند قرن 17 اروپاست. هنرمندی تندخو و خشن که علاوه بر شاهکارهای هنری، دعوا و زد و خوردهای زیادی هم در کارنامش داره. حتی در سال 1606 مرتکب قتل میشه و از روم به جنوب ایتالیا فرار میکنه. پس از این سالها او تا پایان عمر 38 ساله‌اش در حال فرار بود. تابلویی که قراره راجع بهش صحبت کنیم مانند خالقش تحریک‌آمیز بود و باعث خشم و عصبانیت مردم مذهبی ایتالیا شد. تابلوی ناباوری توماس قدیس. در روایت مسیحی، مسیح 3 روز پس از تسلیف و تدفین زنده می شود و قبر خود را می شکافد و بر حواریون ظاهر می شود. یکی از 12 حواریون مسیح به نام توماس به زنده شدن دوباره مسیح باور نداشت و در جمع سایر حواریون گفته بود: تا خود میخا را در دستهایش نبینم و انگشت خود را بر جای میخا نگذارم و دست خیش را در سوراخ پهلویش ننهم، ایمان نخواهم آورد. یک هفته بعد مسیح بر شاگردانش حاضر می شود و به توماس دستور می دهد دست خود را دراز کن و در پهلوی من بگذار و بی ایمان نباش. بنابراین توماس متقاعد شده و می گوید پروردگار من. و عیسی گفت چون مرا دیدی ایمان آوردی، خوشا به حال آنان که نادیده مؤمنند. به تابلو که نگاه می‌کنیم، کاراواجو فیگور توماس و 2 حواری دیگر را در برابر مسیح قرار داده. حواریونی که گرچه از ابتدا به رستاخیز ایمان آوردند، اما به اندازه توماس کنجکاو و حیرت زده‌اند. پس زمینه مانند صحنه تئاتر در تاریکی فرو رفته. نور از سمت چپ کادر به تصویر می‌ریزد و پیکر مسیح را در درخششی گرم غوطه‌ور می‌کند. این سبک نورپردازی امضای کار کاراواجیو بود که تمایز آثارش را با بقیه هنرمندان ساده می‌کند. کاراواجیو استاد استفاده از تضادهای شدید نور و استفاده دراماتیک از آنها بود. معمولاً در طول روز نقاشی نمی‌کرد و در تاریکی شب از بالا به مدل‌های خود نور می‌تاباند. با استفاده از نور فضا خلق می‌کرد، چهره‌های مذهبی را در فضا و لباس‌های مدرن به تصویر می‌کشید تا بیننده با آنها ارتباطی عمیق پیدا کند. شیوهی که توسط هنرمندان نسل بعد بسیار تکرار شد. اما دلیل اعتراض مردم نسبت به کارهای کاراواجیو چه بود؟ او از همان ابتدای فعالیت هنری خود اعلام کرده بود که برخلاف هنرمندان رنسانس در جستجوی زیبایی آرمانی نیست و هیچ معلمی را جز طبیعت نمی‌پذیرد. او برخلاف دیگر هنرمندان افراد عادی را از خیابان به آتلیه خود می‌برد و مستقیما از این مدل‌های زنده نقاشی می‌کرد. مدل‌هایی که اغلب فقیر، جنایتکار یا فاحشه بودند. به تابلو که نگاه می‌کنیم، حواریون مردانی خسته و ژنده‌پوش با صورت‌های چروکیده هستند. بسیار محتمل است
که دینداران و مؤمنان چنین تابلوهایی را اهانت‌آمیز و موجب هتک حرمت مقدسات دانسته باشند. مردم عادت داشتند که حواریان را افرادی متشخص با لباس‌های فاخر ببینند، در حالی که در این تابلو آنها همچون کارگرانی سالخورده و آدم‌های عادی بودند. کارواجیو بدون شک کتاب مقدس را به کرات خوانده و بر کلمات آن تأمل کرده بود. ارنست گامبریج مورخ هنر در وصف این هنرمند می‌نویسد: او یکی از هنرمندانی بود که می‌خواست رخدادهای مقدس را چنان که گویی در خانه همسایه‌اش رخ می‌دهد در برابر چشمان خویش مجسم کند.